تشکر خاص هم از عزیزان سیستان و بلوچستان، مردمان با غیرت بلوچ و بلوچستان که در اردوگاه‌هایی که در بلوچستان بوده است مهاجرین ما را تنها نگذاشته است. مؤسسه خیریه محسنین که زیر نظر مسجد خوشنام مکی زاهدان و حضرت شیخ الاسلام است، ماشاءالله چی اندازه رسیدگی کردن، چی اندازه قربانی دادن، از خودگذشتگی کردن. عزیزان زاهدانی، عزیزان زابل، مسجد جامع خاتم الانبیا، امام جمعی محترم او مسجد حضرت مولانا عبدالرشید با جمعی از مردم، اینها در منطقه زابل و سیستان، مردم عزیز سیستان، اینا چی اندازه خدمت کردن برای مهاجرین ما. واقعا حق انصار بودن خود را بجا کردن و این نشان میدهد که مرزها نمیتوانند ارتباطات ایدئولوژیکی و ایمانی را از میان بردارد، ارتباطات انسانی را از میان بردارد. همونطور که مردم نیمروز و هرات خدمت کردند برای مهاجرین، مردمان زاهدان و زابل، مردمان بلوچستان ماشاءالله برای مهاجرین ما خدمت کردند، کمک کردند و این در تاریخ خواهد ماند و هرگز فراموش نخواهد شد. باری تعالی همه مشکلات ما را حل بفرماید. رب العالمین مهاجرین ما را به خیریت برساند و الله توفیق بدهد. کسانی که تا امروز استا شدن در کنار مهاجرین انشاءالله در آینده هم استاد بشود. و در قسمت مسئولین جمهوری اسلامی ایران هم نکاتی عرض بکنم. اولا حالا اگر مسئولین مرکز از این موضوع خبر ندارن، از این جزئیات، او یک مسئله هست، ولی اگر خبر دارید واقعا نسبت به مهاجرین ظلم می شود، نسبت به مهاجرین کوتاهی صورت می گیرد و در این اردوگاه ها اکثرا یک شبان روز بوده است. گاهی بیشتر مهاجرین به گرمای 50 درجه حتی یک پیاله آبی کسی از مسئولین شما برای از اونا ندادن. خب اینا مهاجرن، درست است، شما حق دارید، وطن شما است که مهاجرینی که از کشور شما نیست بیرون بکنید و از نظر قانون شما حق شما است. اما اینا خب انسانن. اینها بشناسید افغانها را. اولا شما ظاهر اینها را نبینید، این اون بیچارگانی است که وطن شما را آباد کردن. کارهای سنگین و شاقی که برادران ایرانی نمیتوانند انجام بدن افغانها کار میکنن. برادر ایرانی که تا ساعت 2 و 11 خواب است، اما افغانی بیچاره نماز صبح را میخواند و کار خود را شروع میکند. یک. دوم، همسایگان ایرانی، مسئولین محترم جمهوری اسلامی ایران، شما افغانها را دست کم نگیرید. این افغانها و قدر اینها را بدانید. اگر شما